به نام خدا، از این لحظه در حال ضبط جلسه هستیم. خوش آمد و خیر مقدم میگم به دوستان عزیزم، چه دوستانی که آنلاین تشریف آوردین، چه دوستانی که بعدا ویدیو رو مشاهده میکنید. بچه ها میدونید که ما امروز ترم 64 رو شروع میکنیم. ترم آبان. یوگای پیشرفته قدیمی ترین کلاس آنلاین منه و امیدوارم این توفیق رو داشته باشم که اینو همینجوری ببریم جلو، با همدیگه به ترم هزارم برسیم. چرا که نه. عرض به خدمتتون، به دوستانی هم که از این ترم به ما ملحق شدن خوش آمد و خیر مقدم میگم. ملاحظه بدنتون رو داشته باشید لطفاً. به خصوص مثلا سارا جان، شما که از متوسط اومدی، حالا سنم جان شما فکر کنم پیشرفته قبلا کار کردی، و محبوب جان شما هم که میدونم حواستون هست. در هر صورت حواستون به بدن باشه که اذیت نشید. و اگه دیدید بعد کلاس یا بعد تمرینتون بدن درد دارید، یه دوش آب نمک بگیرید، چون ممکنه بدن عادت نداشته باشه. هرچند که ما حتی توی کلاس پیشرفتمون هم خیلی جنگولک بازی در نمیاریم، بچه قدیمی میدونن دیگه، همیشه ملاحظه بدن رو میکنیم. خب بچه ها، امروز میخوایم از خوابیده ها شروع کنیم. بنابراین به روش صحیح به پشت دراز بکشید. ساعدها رو میذاریم روی زمین، مهره به مهره تخته پشت رو رها میکنیم. همونجور که دارین آماده میشین، باز من یادآوری همیشگی رو داشته باشم، چون شروع ترم این کلاس برای خانم‌های باردار اصلا مناسب نیست، اما برای دوستانی که در تلاش برای بارداری هستن قطعا مناسب و کمک کننده هستش. و اینکه آیتمای کلاسمون هم آسانا داریم، تمرین تنفسی ساده هم داریم، و در انتها هم یوگا نپ یا کپسول یوگا نیدرا که اون وایس سنکلپارم تو گروه گذاشتم که هم مرور بشه برای شما دوستان قدیمی، هم برای دوستان جدید هم یه آموزشی باشه که بتونن سنکلپاشون رو اگه خواستن انتخاب کنن. تمام وزن بدن رو به زمین بسپارید. پاها رو کمی از هم فاصله بدید، پنجه پاها رها به طرفین. دستها کنار بدن با کمی فاصله. کف دستها رو به سقف، چشم و دهان آرام بسته. توجه رو ببرید به تنتون، بدنی که الان رو زمین قرار گرفته. ببینید که چقدر موفق شدید رهاش کنید، چه بخش‌هایی هنوز انقباض دارن یا حتی فاصله دارن از زمین. بعضی از عضلاتتون ممکنه که همچنان توی انقباض باشن، اونا رو شناسایی کنید و رهاشون کنید. آگاهی رو ببرید به گودی پشت گردن، گودی کمر، گودی پشت زانوها، گودی پشت مچ دستها و گودی پشت پاشنه پاها. تمام اینها رو با یک دم و بازدم عمیق رها کنید. حالا توجه رو ببرید به فضای شکم و نافتون. شروع کنید به تنفس آرام شکمی، یعنی با دم فضای شکم و ناف شما کمی به بالا و طرفین پر میشه. با بازدم نافتون شل میشه، رها میشه درون حفره شکم. به همین ترتیب به تنفس آرام شکمی ادامه بدید و به تدریج متوجه میشید که اون قسمت هایی که پشت گردن بود، قسمتی که پشت کمرتون بود، پشت زانوها، پشت مچ دستها و پشت پاشنه پاها، اینها انگار که دارن به تدریج به زمین نزدیک و نزدیکتر میشن، رهاتر میشن. حالا تنفس شکمی رو رها کنید. به نفسهای عادیتون برگردید. همینجا با هم ذهناً نیت میکنیم برای انجام یوگا. نیت کنید که میخواهم یوگا انجام دهم. خب حالا حرکت مختصری به نوک انگشتای دست و پاتون بدیم.
پس سر رو به طرفین بغلتونید، خیلی نرم، خیلی آروم. این بار که صورتتون اومد وسط، آروم چشم‌ها رو باز کنید، به سقف اتاقتون خیره بشید. امروز چی می‌بینید؟ آیا همون جای همیشگی دراز کشیدین؟ و آماده اولین آسانا میشیم. مجددا خوش آمد و خیر مقدم میگم. فکر کنم قبل ضبط بوده، الان اونایی که ویدیو رو میبینن پیامتو نمیبینن. ایران دخت که گفتی حرکت سوسک پیف پاف خورده نداریم، چون امروز بچه ها مارمولک یا اوتون پروش داستان داریم. اتفاقا یه حرکتی داریم شبیه سوسک برعکسه. حالا که گفتی حتما اونو انجام میدیم. این سوسکای دیدی میفته اینجوری دست و پا میزنه، شبیه همون. حالا میریم میبینیم. خب بچه ها بریم که اولین آسانا رو انجام بدیم. بفرمایید. ببین برای تمرین اول چرخش مفصل ران با دور 10 تایی هم میخوام کار کنیم. ببین این روش صحیح به پشت دراز کشیدن دیگه سنم. بعد دستمو یا یه پتوی چیزی زیر لگن میذارم، پای چپ هم کاملا رهاست، پنجه پا. پای راستم و یه کوچولو میارم بالا، شروع میکنم به دایره که نه ولی بیزی زدن. پس بچه‌ها بیزی میزنیم، درست شد؟ 10 تا از داخل به بیرون. پس خیلی پا رو بالا نمیاریم سارا جان. قشنگ خودتون بشمارید. نیم بیزی دمه، نیم بیزی هم چیه؟ باز دمه. آفرین. 10 تات که تموم شد جهت عکسش هم انجام میدید. نیم بیزی دم و نیم بیزی بازدم. عجله نکن، قشنگ تکمیلش کن. باریکلا. 10 تا رو تو کامل کن. یه کم کم آخراش ممکنه پاهات ضعف بره، اون پایی که داری روش کار میکنی. بعد قشنگ رها کن پا رو، لخت و سنگین. حتی ممکنه که حس کنی این لختی و سنگینی رو. حتی ممکنه احساس کنی که مثلا پات یخ کرده. درسته. البته که بله محبوب جان، من نمیدونم چرا سنم میومد تو ذهنم. اگه گفتم سنم منظورم محبوبه بوده ها، اشتباه نگفته باشم دوستان جدیدمون. توجه کنید به حس و حال پای راستتون بچه ها، مقایسه کنید با پای چپ محبوب جان. بریم سراغ پای چپ. الان بچه جالبه، من پای راستم عین یخچال یخ کرده، پای چپم نه. خیلی جالبه. حالا اگه مال شما اینجوری نیست فکر نکنید اشتباهه ها، نه. برو سراغ پای چپه. دوباره دستمون یا یه پتوی چیزی زیر لگن میذاری، پای راستمون رهاست هانیه جان. پای چپ و یه 10-15 سانت بالا میاری، زانو خم نشه. 10 تا از داخل به بیرون. باریکلا. نیم بیزی دم، نیم بیزی بازدم. 10 تا هم از بیرون به داخل. باریکلا. دهان بسته، قشنگ با بینی نفس میکشی. جهت عکسش یادت نره. مرسی خوشروز جان، عالیه. متشکرم. خب به منم کار ندارین دیگه، خودتون میشمارید. دو جهت که تموم شد استراحت میکنیم. 2 تا پا آیا حسش یکسانه، متفاوته؟ دریا جان شباهت‌ها و تفاوت‌ها رو بررسی کن زهرا جان. حالا بریم سراغ مچ و انگشتان پاها. چون اینجا کلاس پیشرفته هست انتظار دارم مریم که جفت پا بتونید پا رو بلند کنید. حالا اگه کسی امروز استثنا نمیتونه تک پا انجام میده. پس چیکار میکنم سوگل جان؟ ببین دوباره یا دستمو یا یه پتوی چیزی زیر لگن میذارم، پا رو میارم رو شکم، حالا میبرم بالا. خب ببین پاهات قشنگ کنار همه. اگه لازمه یه ذره هل بده جلو که زانوت خم نشه ایران دو. بعد شروع کن چرخش موج. 10 تا از راست، 10 تا هم از چپ. نیم دایره دم، نیم دایره بازدم. حالا گفتم اگه کسی به کمرش فشار میاد بهاره میتونه که تک پا انجام بده. جهت عکسش هم انجام میدی. نفس از بینی، دهان بسته هست محبوب جان. باریکلا سارا. خب بعد پاها رو یکم فاصله میدیم خلاف جهت هم. یعنی 10 دور از داخل به بیرون چرخش مچتو انجام بده. 10 دورم از بیرون به داخل. باریکلا. نفس بکش، دهان بسته با بینی. عجله نکن. من که پاها قشنگ عین فریزر شد دیگه، از یخچالم گذر کرد.
بعد پا رو میارم رو شکم، کف پا رو میذارم، سر میدم، استراحت میکنیم. حالا بچه ها میخوام بریم سراغ همون تمرین سوسک برعکس. سوسک اینجوری برعکس میفته چجوری دست و پا میزنه، خیلی هم چندشه. خب میخوایم اون رو انجام بدیم. ببین چیکار میکنم. پاها رو دوباره میارم، یعنی اول رو شکم میاری ایران دوخ، بعد صاف میکنی، بعد دستتم همینجوری که کتفت رو زمینه انگار میخوای برسونی به پنجه پا، یعنی پنجه دستتو بکش به طرف پنجه پا. همین رو ازت میخوام. این سوسک برعکسه. درست شد؟ نفس بکش، دستا رو هر چقدر میتونی به پنجه پا نزدیک کن. پنجه پا رو هم به سمت خودت کشیدی که این دوتا حتی المقدور به هم دیگه نزدیک بشن. بعد ببین آیا میتونی پنجه رو بگیری و اینکه پات صاف بمونه. خب پس بچه‌ها ببین که چقدر عضلات پشت پا زهرا جان به اندازه کافی بلند شده یا نشده. قشنگ پشت پا صاف باشه. حالا میخوام از همینجا پاها رو به این شکل خم کنید بچه‌ها. بریم به کودک شاد. لبه خارجی کف پا رو بگیر، رویه رانها رو آروم به زمین نزدیک کن. فضای لگنت قشنگ باز میشه. درسته؟ مرسی. حالا شروع کن قرض زدن و قه بخند. دهنتو قشنگ باز کن. آفرین. حالا یه جا اینا برنامه مفرح امروزمونه. یعنی کلا به ریش دنیا سارا بخند. بچه ها اگه خندتون نمیگیره پوز خنده رو بگیرید، یعنی قشنگ دهان رو تا منتها الهی که میتونید باز کنید و آفرین مریم از اون خنده هات بکن. باریکلا. خب کافیه بچه ها. حالا میخوام بقلتید به روی شکم. پس میره روی شکم. خب پیچ میخوام بهتون بگم باقلوا. دو تا پیچ عالی داریم، واقعا باقلواه. ولی اونایی که مثل من حالت چیز دارن، پیچ داخلی و میانیشون اذیته، یه مقدار توی پیچ ها اذیت میشن. و بچه ها رو به شکم، دوستانی که کمرتون حساسه حتما یه پتو تا شده زیر شکمتون قرار بدید. خب رو به شکم. خب ببین چیکار میکنم. برای پیچ اول میخوام که به این شکل، حالا در واقع میتونی جلوی دهانت رو روی زمین قرار بدی. خب دستت هم قسمت پایین کنار پاهاست. بعد ببین چیکار میکنم. دست راستم میره عقب، به این شکل میخوره به زمین، بر میگرده. حالا دست چپم میاد عقب، میخوره به زمین، پشتم رو زمین، بر میگرده. درست شد. خیلی حالت چرخش داره و برای همینه منی که مشکل گوش داخلی و میانی دارم اذیت میشم. پس من فقط یکی دو دور میرم. شما که این مشکل رو ندارید انجامش بدید. ولی اگه کسی هست که این مشکل رو مثل من داره لطفا یکی دو دور بیشتر نره، چون واقعا اذیت میشه. پس ببین به این شکل نگاه کن. من پاهام جدا نشده ها، پنجه پاهام رو زمینه. نوک پنجه رو زهرا نگه دار رو زمین. ممکنه یه بخشی از زانوت جدا بشه، اما نوک پنجه میخوام رو زمین بمونه. اینجاست که قشنگ چلونده میشی. و این بچه ها برای کلیه هاتون هم خوبه. 10 دور انجام بده حد اکثر. حالا نمیتونی کمتر برو. خیلی پیچ خوبیه و انقدر این نشاط آوره، قشنگ داره اون غدد فوق کلیویتون هم بچه ها تحریک میکنه. پس قشنگ 10 جفته تو تکمیل کن. بعد ببین چه حالی داری. پس دستتو میبری پشت، رو زمین میذاری، اما پنجه پا جدا. به قول آقای قرائتی اینجوری میکن نمیشه. تموم که شد استراحت کن. قشنگ شست پاها متصل، پاشنه ها رها به طرفه، یه گونه رو بذار زمین. ببین چه حالی داری. ضربان قلبت چقدر افزایش پیدا کرده. آگاه هستیم از اثر تمرین. حالا این دفعه پا رو بلند میکنی، میبریم پشت اون یکی پا. پس دستامون ثابتن، پاها رو میبریم. بریم با هم انجام بدیم. ببین این دفعه کار میکنیم. دستاتو اینجا بذار، همین کنار سرت. درست شد.
جلوی دهانت هم که رو زمینه. ببین پا رو بلند میکنم ولی دستم جدا نمیشه. بعد ببین آیا کف پا رو میتونی برسونی به زمین؟ یعنی خمش میکنی. نگاه کن منو خم کردم. 2 تا پیچ باقلوا بهت یاد دادم. برو لذتشو ببر. بچه‌ها صورتتون هم جدا نشه از رو زمین. ببین کجاها داره پیچیده میشه. اینم 10 جفت. مگه اینکه حالا منیه رو چه میدونم از این چیزای گوش داشته باشی. خب پس 10 جفت انجامش بده. آفرین. ببین نمیشه. خیلی پیچ خوبیه بچه‌ها. این 2 تا پیچ با هم فامیلن. اینا دختر عموان. توجه کردی اینا دختر عموان و خیلی با هم دیگه جورن. 10 جفتت حالا حد اکثر که تموم شد استراحت کن، ضربان قلب رو بررسی کن. این دفعه یه گونه دیگر رو میذاریم زمین. مثلا اون دفعه اگه گونه راست رو گذاشتی این دفعه چپ رو بذار. به اثر تمرین توجه کن. گرمت شده، ضربان قلب تشدید شده، درسته بهش توجه میکنی. حالا میخوام بریم سراغ اوتان پرستاسان یا پرستاسان هم گفته میشه. اینا کلا 3 و 6 رو تو هند مناطق مختلفش چجوریه خانم اوتان پرستاسان؟ ممکنه سین بگم، ممکنه شین بگم، مثلا شیرشاسان یا سیرشاسان یا سیرساسان یا شیرشاشان مثلا. حالا یعنی کلا اینا هی با هم دیگه سویچ میشه. خب میخوام بریم اوتان پرستاسان. خیلی تمرین خوبیه، اختصاصی سبک ساتیانانداز و برای تقویت فیله های کمری بسیار تمرین مفیدی هستش و اونایی که سینه های درشتر دارن راحت تر انجامش میدن. اونایی که سینه کوچولو هن، دختر خانمای گل کلاسمون، اونا ممکنه یکم براشون سخت تر بشه، ولی خانمای عزیزمون ماشاءاللهشون باشه، اسم نمیبرم خودش میدونه، اینا راحت تر انجام میدن. خب بریم انجامش بدیم. نگاه کن این ترم چون همه خانوم هستیم از این حرفا میزنم. آره ببین چی کار میکنم. شما 2 تا دستتو یه جوری میگیری، بذار من سرخ بشم که قشنگ ببینید. محبوب جان نگاه کنید، هر دستی میره آرنج دست دیگر رو میگیره. خوشروز جان. و بعد این در واقع قسمت ساعد رو بیار زیر سینه قرار بده. درست شد؟ این از وضعیت دستت. بعد میخوام بچه‌ها پنجه پاتون رو تیز کنید، یعنی روی پا رو نمیخوابونید. محبوبه جان پنجه پا رو سارا چیکار کردم؟ تیز کردم. حالا چیکار میکنم؟ دقت کن، چون حرکت رو با تنفس هماهنگ کنید. با دم سرتو میاری بالا، با بازدم لگن رو بلند میکنی، پیشونی رو میخوابونی رو ساعد، سینه رو به زمین نزدیک میکنی. با دم بعدی دوباره سر میاد بالا، میخوابی بیشه، یعنی روی تن خوابیده سر بالا، و با بازدم سرتون رو رها میکنی. این شد 1 راند. 10 راند انجام بده، اگه پریودی کمتر انجام بده. پس ببین دم، بازدم، دم بعدی و اینجا سر رو رها میکنی، بازدم. من سرخش هم انجام میدم که قشنگ ببینید از جلو. ببین دم، بازدم، دم و بازدم، دم، بازدم. خیلی تمرین خوشایندیه. دم و بازدم. من عاشق این اوتان پرستاسانم، به خصوص وقتی که عقب میکشی تمام اون قسمت فیله های کمری، بخش تحتانی. شادی جون جان ببخشید وسط حرفتون. من به اولین بار ساعد دست راستم درد گرفت تو این تمرین. خب بکنم خیلی گرفتم فشارش دادم. من خیلی فشارش میدم تا سینم برسه به زمین. من از اونام که سینم نمیرسه به زمین. نداره ولش کن. همون اول واسه همین آها. گفتم تحت فشار قرار نمیدی. اولش واسه همین گفتم ببین شماهایی که سینه‌هاتون کوچیک‌تره نمیرسه، پس اذیت باش. نکن خودتو، اشکالی بله نداره. ببین چشم. پوزش رو میگیری. آره حالا یا آها. میرسه یا نمیرسه، یعنی ساعد تو اوکی. تحت فشار قرار نده. آره اشکالی بله نداره. بله مرسی. خواهش میکنم عزیزم. آره واسه اولش گفتم و مطمئن بودم که در واقع مال شما قطعا نمیرسه، اشکالی هم نداره.
برای بعضیا که اصلا میره تو دل زمین، خودش میدونه. البته که منظوری نداشتم. بله. خب بچه ها 10 جفتتون که حالا 10 دورتون که تموم شد، بعد دوباره قشنگ بخوابین، استراحت کنید. ضربان قلبتون خیلی تند شده، کاملا درسته، بهش توجه کنید. فکر کنم مال مریم هم نرسیده باشه، حالا نمیدونم ولی حدسم اینه. خب به اثر تمرین توجه کنید. ببین اوتان هر موقع ما داریم یعنی یه خمشی داریم. مثلا دیدی اوتاناسانا که داریم یا هستش دیگه، هر جا اوتان داریم معمولا یه خمشی درش اتفاق میفته. آفرین، آره اوتان. البته که ما اوتان خودمون، اوتان سبک ساتیاناندا خمش نداره، بلکه مثل آسانسور میایم پایین. ولی اوتان آینگریا، حالا ایران دخت و هانیه میدونن، اونا اتفاقا خم میشن. متوجه چی میگم؟ اینم خب ما توش خمش زیاد داریم دیگه توی همین اوتان پرشتاسان. خب خواهش میکنم عزیزم، اجازه بدید یکم بچه ها ضربان قلبتون آرومتر بشه، قشنگ گرمتون شده، کاملا درسته. حالا میخوایم بچه ها بریم به سجده. قشنگ دست رو میذاری کنار سینه، درست شد. بعد برو به سجده کامل. اگه لازمه یه بالشی چیزی زیر پیشونیت بذار، اگرم راحتی که لازم نیست قشنگ دستتو بکش پشتت گرده. اگه لازمه پاهاتو یه ذره فاصله بده که شکمت راحت باشه. اگرم که راحته که پاهات جفت باشه، نزدیک باشه، هر کدوم برات راحت تره. 10 تا نفس شکمی از الان بمون. 10 تا خودت بشمار. تنفس شکمی داری یعنی چی محبوبه جان؟ یعنی با دم شکم پر میشه، با بازدم نافمون شل میشه. خوشبوس جان، آفرین. بعد 10 تا نفستون که تموم شد بچه ها آروم آروم قدم میزنید، با دستتون میایید به طرف پا و هم میشینید. پالمیک بکنید، دستا رو گرم میکنید، بزن روی چشم ها رو باز میکنید، دستا رو کنار میزنید. خب بچه ها میخوایم که با هم دیگه پادا پراسار پاسچیموتان آسانا رو انجام بدید. یه کامیون اسمشه، میبینی خیلی بانمکه. که چجوریه؟ پاها رو باز میکنی در حدی که راحتی، حتی دستتون میتونی حائل کنی، یه ذره لگن رو بلند کنی، دوباره بشینی. بعد میخوام این کار رو بکنی. ببین دستتو پشتت قلاب میکنی، خوب میکشی، میپیچی به راست، یعنی سینه در امتداد زانو. بعد از بیخ کشاله سارا ببین به این شکل میای جلو. خیلی هم نمیتونی بیای جلو چون دستت داره از عقب تو رو نگه میداره. بعد میخوام 5 تا نفس شکمی بمونی توی این وضعیت. پس 5 تا نفس شکمی که خود این وضعیت بهت کمک میکنه یه ذره پایین‌تر بیای. 5 تا نفس شکمیت که تموم شد دستو بنداز، با پشت یه ذره گرد بیا وسط. حالا برو به چپ، دم بگیر بازدم. خب تنفسم شکمیه، قفس سینه هم که داره از عقب باز میشه. آفرین. پنجه پا اکتیو بچه ها. 5 تا نفس میمونی، بعد دست رو میندازی با پشت یه ذره گرد. حالا از وسط میرم جلو. زهرا ببین خیلی هم نمیتونم، میدونم، زانو نپره بالا، دقت کن. 5 تا نفس بمون و بعد دوباره دست رو میندازی برمیگردی. میخوام 2 راند دیگه هم اینو تکرار کنید. اگه 5 تا نفس براتون زیاده به خودتون فشار نیاریم. مثلا اگه پریود هستی یا کمرت امروز اذیته، خودتو اذیت نکن، خیلی نه پایین برو نه خیلی مکس بکن. پس ببین قشنگ خودتون 3 دورتون رو برین، به من کار نداشته باشید. الان من بچه ها تو دور دوم یه ذره راحت‌تر اومدم پایین، اصلا تلاشم نکردم و خود به خود اینجوری شد. خم به جلوها همیشه گفتم معمولاً با تکرار راحت‌تر اجرا میشن و کاملتر اجرا میشن. درسته؟ بله. خب شما قشنگ 3 دورتون رو تکمیل کنی. آفرین، گرمت شده، کاملا درسته، گرمت شده. دارم به این فکر می‌کنم چه تخلیه‌ای بهتون بدم قشنگ حالتون جا بیاد. اژدها رو میخوام بهتون بدم بچه‌ها.
از قشنگ انجامش بدید که بعد بریم سراغ اژدها بچه‌ها. خب تموم که شد. به گرمایی که ایجاد شده توجه کنی. ببین جهت حرکت گرما رو آیا پیدا میکنی؟ رصدش کن، بررسیش کن. خب بچه‌ها یه پالمینگ انجام بدید. قشنگ دستتون رو گرم کنید. آره روی چشماتون چشما رو باز کنید، دستا رو کنار بذارید. خب بچه‌ها بیسید بریم سراغ اژدها. یکی از بهترین تخلیه‌ها هستش دیگه بچه‌ها. ببین اژدها چجوری بودش؟ آره نگاه کن یه چرخش به شانه بده، دست و پاهات هم یه ذره از هم فاصله میدی هانیه جان که مسلط باشی. بعد اینا میشه پره های این اژدهاه، یعنی انگشتات یه ذره از هم بازه. چی کار میکردم؟ ببین نگاه هم ثابت روبرو هسته، چشمام یعنی بازه. با دمی که از بینی انجام میدم شونه هامو میارم بالا، با حبس دم میمونم و بعد مثل قررش شیر با بازدم شانه رو میکشم پایین، انگشتامو بازتر میکنم و خوب زبانم رو به چانم نزدیک میکنم و اجازه بده که این همچنان بمونه. یعنی قررشت که تموم شد اجازه بده زبان همچنان کشیده بمونه که آب دهانت حتی کم کم جاری بشه. اینو میخوایم 10 دور انجام بدیم. خسته شدی وسطش استراحت کن، برات زیاد بود متوقفش کن، ولی خیلی تمرین خوبیه. پس انجام میدیم بچه‌ها از الان. دم، حبس دم هم هر چقدر خودت کرمته دیگه به قولی. پس ببین وقتی شانه رو با بازدم رها میکنم انگشت من بازتر میشه. این باله های اژدهاست، انگار داره از دهنش آتیش میاد. نکته مهم بچه‌ها، از شکمت داری این آتیش رو به سمت دهانت هدایت میکنی و خارج میکنی. بازم به من کار ندارید، خودتون مال خودتون رو بشمارید، من کمتر میرم. بعد ببین هر یه دوری که انجام میدی یه ذره خودتو رها کن، دستو شل کن، بدن رو رها نگه دار. فوری نرو سراغ رانده بعدی، یکم به خودت فضا بده. توجه کردی؟ دوباره دم، حبس دم، قشنگ شکم رو بمک به داخل. باریکلا. خب تعداد دورتو تکمیل بکن. بعد حتما بعدش آب بخوری که 2 قلوب. سرفه اگه داری جلوشو نگیر. و ببین که چه احساساتی به سطح اومده. حتی ممکنه به لحاظ فیزیکی مثلا خارش بگیری، کهیر بزنی، عطست بگیره، بادگلو بزنی، خمیازه، گریت بگیره، خندت بگیره، هر چیزی ممکنه. جلوشو نگیر، فقط مشاهده گرش باش درگیر نشو. نگو چرا من اینجوری شدم، چرایی وجود نداره. آگاه هستیم از اثر تمرین. حتما آب بخورید و یه ذره خنکتون کنید. خب بریم سراغ اون ستایی‌ها. ستایی کدومه؟ سه تا زاویه است. یکیش در واقع تریکونه که 3 زاویه است، یکیش دویکونه که 2 زاویه است و یکیش هم ساماکون که 1 زاویه. از آسون ترین که تریکونه میریم به سمت سخت ترین که ساماکونه. پس بریم شروع کنیم. اینا هم با هم فک و فامیلن بچه‌ها، مثلا دختر دویی، پسر عمه و از این چیزا. اینو میندازم. بریم اول سراغ تریکون یا 3 زاویه. کون مریم به معنی گوشه یا زاویه هستش. خب ببین پاها رو 2.5 الی 3 برابر عرض لگن باز میکنیم. عرض لگن هم که دیگه بلدین دیگه محبوب جان. ببین یه دونه چارل چاپلین میرم و پاشنه رو میارم پشتش، میشه چی؟ خوشروز جان یه دونه عرض لگن. اگه قد بلندین 3 تا عرض لگن، اگه قدتون معمولیه 2.5 هم جواب میده، ولی 3 برابر بیشتر نباید باز کنید. تمرین خراب میشه، اشتباه میشه، خطا میشه. خب پنجه پای راست رو 45 درجه باز کن، پاشنه رو هم 45 درجه دیگه، در واقع 90 درجه باز شده. زانو رو خم میکنی ولی از مچ جلو نمیزنی. لگن تو آروم بیار جلو سارا.
دستا به طرفین، آدمه دستتو گرفته داره میکشه، اما پاشو گذاشته محدوده تاج لگنه. خب برو برو برو، آفرین آفرین، و ساعدتو بذار روی رانه، دست چپت میره بالا. خب همینجا میخوایم کاملش کنیم بچه ها. هر جای ساقو که میتونی بگیر و زانوتو صاف کن. لگنت نباید به چرخه، پس به هر قیمتی پایین نمیریم مریم. بعد اگه گردن درد نداری یا سرگیجه نداری، سرتو بچرخون، به دست بالایی نگاه کن. اگه داری همینجا بمون و 5 تا نفس شکمی بمون. حتما شکمی نفس بکش. یکی از بهترین تمرینات بچه برای پک و پهلو، برای لاف هندل و پهلو و اینا، ایران دو خیلی عالیه این تمرین. 5 تا نفس شکمی که تموم شد دوباره زانو رو خم میکنی، دست یعنی ساعدت روی رانته و به همون ترتیبی که رفتی توی تمرین برمیگردی. پنجه پا رو میاری روبرو، یکم استراحت بکن. بعد میریم سراغ پای دیگه‌مون. ببین پنجه 45 درجه، پاشتم 45 درجه دیگه، لگن رو روبرو بیار، دستت به طرفینه. آدمه داره دستتو میکشه اما پاشو گذاشته قسمت لگن، نمیذاره که لگنت هم باهاش بره، چون میخوایم که پهلومون رو به حد اکثر طول خودش برسونیم. باریکلا. حالا ساعدتو بذار، دست راستتو بکش، این برای کشش پهلو و اون عضله پشتی بزرگ عالیه بچه‌ها، لاتیسیموس دورسی. حالا هر جای زانو، یعنی حالا ساقت هر جا هست، میتونی بگیر و زانو رو صاف کن، لگنت نمیچرخه. اگه پشت به دیوار انجام بدی خیلی صحیح تره این تمرین. اگه گردن درد یا سرگیجه نداری، به چرخ، به دست بالایی نگاه کن. اگه داری ولش کن. همین روبرو مثل من بمون. تنفست شکمیه. 5 تا نفس که موندی، بعد دوباره خم میکنی زانو رو و همون ترتیبی که رفتی تو تمرین برمیگرد. اگه لازم داری پاهاتو جمع کن، اگر نه تو همین وضعیت بمون. میخوام یه چند تا وریشن هم از در واقع تریکون بهتون بگم، بعد بریم سراغ دوی کن بچه ها. ببین وریشنش به این شکله که میخوام که بچه ها دستاتون رو به طرفین بگیرید و از بیخ کشاله، ببین چجوری دارم میام پایین سبل جان، یعنی پشتم گرد نمیشه. میای پایین. اگر میتونی دستتو به زمین بگیر. اگه محدودیتی داری به هر علت، مثلا فشار خون، فشار سر، فشار چشم، زهرا اگه همچنان فشار چشم هستش، عرض به خدمت، اگه مثلا سرگیجه داری میتونی دستتو روی یه سطحی مثل تخت یا یه چیز دیگه بذاری. خب اگرم مشکلی نداری که اینجایی. حالا چیکار میکنی؟ دستت پس این وسطه، دست راستت یا رو آجره یا رو سطحه یا رو زمینه، دست چپ رو میبری بالا. و اگه مشکل گردن یا سرگیجه نداری، به دست بالایی نگاه کن. 5 تا نفس بمون. بسیار تمرین عالی هست، یکی از پیچ های تریکون رو داریم اجرا میکنیم. بعد دست چپتو میاری رو زمین، دست راستو میبری بالا، میتونی نگاهش کن. 5 تا نفس شکمی بمون حد اکثر. بعد میای وسط، دستا به طرفه مثل بال هواپیما و با پشت صاف میای یه خم به عقب ریز داریم، قفس سینه باز، و بعد دستمون رو میندازیم. خب این یه مدل از پیچ مثلث بود. یه مدل دیگه هم داریم، اون خیلی باحاله. برای دومی یه ذره پاتو باید جمع‌تر کنی از قبلیه، یه ذره جمع‌تر کن که دستت بیاد پشت پا. دوباره چیکار میکنم بچه‌ها؟ دستا به طرفین صاف میام پایین. خب دستم حالا یا رو زمینه یا روی سطح یا رو آجره یا هرچی، قدم میزنم. ببین با 2 تا دستم میام، دست راستم رفته پشت پای چپم و بعد دست چپ رو میکشم. الان ببین چقدر خوب اون عضلات مورب شکمی درگیر میشه. من خیلی نمیتونم این تمرینا رو اجرا کنم، به من کار نداشته باشید چون اذیت میشم بچه، سرگیجه میگیرم. خب ولی شماها کامل انجام بدید. 5 تا نفس، بعد دوباره قدم میزنم، دست چپم میاد پشت پای راستم و اینجا دوباره اگه میتونم به دست بالایی نگاه میکنم. 5 تا نفس شکمیه دوباره مریم. بعد میام وسط، دستا رو میکشم، چشمام حتما بازه که از سرگیجه حتی مقدور پیشگیری کنم، یه خم به عقب دارم و بعد برمیگردم. حالا که تا اینجا اومدیم، قبل اینکه بریم سراغ دوی کن، یه چیز باحال دیگه هم میخوام بهتون بگم. در واقع میشه گفت معکوس هستش و حتما آجر میخواد، پس برو یه آجر بیار.
تمرین مرداسان بهش میگن چی؟ ایران دو مرداسان. خیلی هم سخته ها و خیلی هم باید احتیاط کنید. یعنی دور و برتونم شیء تیز نباشه بچه‌ها، یه پتوی چیزی پهن کنید که اگه سقوط کردی آسیب نبینی و خیلی با احتیاط انجام بدید. حالا بهت میگم نکتهش چیه. ببین پا تو 3 برابر عرض لگن باز میکنی، این هم از اون 3 برابری هست. خب یه چرخش به سرشانه میدی، دستتو قلاب میکنی. درست شد؟ بعد میکشی اینو عقب، صاف داری از بیخ کشاله میای پایین سارا. بیا بیا بیا. بعد حتی ممکنه یه دونه آجر هم براتون کم باشه که اگه اینجوریه میتونی 2 تا آجر بذاری، یا مثلا یکیشو از قسمت ارتفاع کمترش انتخاب بکنی. من حالا برای اینکه اذیت نشم 2 تا گذاشتم. درست شد؟ پس ببین اینجوری میام، بعد این قسمت تاج سرمو میذارم روی اون آجرم و بعد نکته مهم یه کوچولو پاشنه رو جدا میکنم. آجر رو تو یه ذره بر جلوتر که به خودت فضا بدی که پاشنه ها رو یه ذره جدا کنی. بچه زیاد جدا نکنید که پرچینا با سر میخوری زمین داغون میشی. یه کوچولو پاشنه رو جدا کن. اگرم احتیاط داری فکر میکنی ممکنه بیفتی، اصلا پاشنه رو جدا نکن و بعد پاشنه دوباره برمیگرده، آروم آروم میای بالا. دیدی من 2 تا آجر گذاشتم، یعنی رو درواسی با خودت نکن. اگه لازمه مثلا من 2 تا 3 تا آجر بذار، هیچ اشکالی نداره. خب یه دور دیگه اجرا کن. پس دستم قلاب میکنم، ببین صاف میام و این قسمت به سمت یعنی پیشونی به طرف تاج دیگه و بعد یه کوچولو پاشنه رو جدا میکنی. خیلی قدرت بدنی میخواد بچه‌ها که بتونی در عین اینکه پاشنه رو جدا میکنی بدن رو نگه داری، استیبل باشه، لرزش نداشته باشه. هم معکوس حساب میشه، هم در واقع تعادلی هم هست، به نوعی خیلی تمرین سختیه. خب بعد کم کم پا رو به هم میرسونی. این از پکیج تریکون امروزتون. خب حالا یکم استراحت بکن، اگه میخوای آب بخوری. بریم سراغ دوی کن آسانا بچه ها. ببین برای دوی کن چیکار میکنم؟ خوشروز جان پاها رو عرض لگن باز میکنم، بیشتر نه که تمرینمون سخت‌تر هم بشه. یه چرخش به شانه میدی، دست و قلاب میکنی. اول یه خم به عقب ریز از محدوده دنده های شناور انجام میدی، بعد از بیخ کشاله ببین به این شکل میای، یعنی 2 تا زاویه با بدن درست کردی، یکی دستت با پشتته، یکی هم جلوی بدن با پاهات. حالا نکته کنکوری اینه که چانه رو باید بکشی جلو، نگاهت رو به رو. 5 تا نفس شکمی بمون. همینو ازت میخوام. بعد دستتو میندازی با پشت گرد ولی با چشم باز برمیگردی. حالا اینو میخوام بچه ها 5 راند انجام بدید. بعد اونایی که باز مشکل سرگیجه و گوش میانی و داخلی و سر و فلان و بیسار ندارن، تا حد نهایتی که میتونی دلاشو، یعنی بعضی ها این توانایی رو دارن. الان میارم براتون. ببین آق ماشاءالله این توانایی رو داره. الان ایشون میخواد براتون اجرا کنه. نگاه کن، دستشو قلاب کرده و بعد کامل اینجوری دلا میشه. ببین یعنی انقدر این بدنش اوکیه و بعد چانه رو میده جلو. توجه کردی؟ ببین چه دموی خوبی دارم من. سیبیلاشو ببین. آها. خب پس اونی که میتونه کامل دلا میشه. درست شد؟ ولی اونی که محدودیت داره تا همون موازات زمین میاد پایین. میخوام که پس راند اول که معمولی رفتیم، 4 راند بعدی در حد توانت بیای پایین. حواست هم به بدنت باشه. ببین پس اینجوریه، یعنی اون پایینم که دلا شدی بازم باید چانه رو بدی جلو ها، دقت کن. بعد دست رو میندازی و میای بالا و به همین ترتیب. پس در مجموع 5 راند تمرین دوی کن آسانا رو انجام میدیم که بچه ها این در واقع یه خم به جلوه، اما اثراتش مثل خم به عقب. چرا؟
چون قفس سینه تو باز کردی، با دستت قشنگ اینجا رو باز کردی، یعنی در عین اینکه داری خم میشی جلو، اما غلیان انرژی رو داری مدام تجربه میکنی. علتش پوز دستاته. خودتون تکمیل بکنید. جانم عزیزم بگو. من خواستم تایپ کنم، طول میکشه. آره بهتره بگو. یه دونه یه سبکی بود تو یوگا منجا، فکر کنم وینیاسا، نمیدونم. این تریکون رو میگفتش که حالا نمیدونم واقعا کدوم حرکت بود، میگفت جنگجوی شماره 1، شماره 2، شماره 3، شماره 2 3 مثل اون هواپیما میشد. این معادل جالب بود. این جنگجوها 3 تا جنگجوی 1 و 2 و 3، شما توی این میگین که مثلا تریکون، آسانا و دویکون. آره ببین آره، اصلا تو سبکای مختلف ممکنه شما یه اسمو بشنوی ولی حرکت چیز دیگری باشه. مثل همین اوتاناسانا که مثلا ما آسانسوری میایم پایین، آهنگری ها اصلا خم میشن با دیوار میرن. پس بنابراین حتی مثلا من یادمه یه دوره من وینیاسا میرفتم تمرین میکردم، اونا جنگجوی شماره 1 رو میگفت 2، 2 رو میگفت 1. خیلی عجیب بود. یا مثلا آردها شالاواسان رو اول با پای راست میرفت، مثل که اول باید با پای چپ بری. خلاص دیگه من نمیدونم، خودش میدونه و وجدانش میدونی. آره دیگه به نظر من واسه این من بچه ساتیاناندا رو انتخاب کردم، چون اشتباهات سبکای دیگر رو نداره واقعا، طبق چیزی که من تجربه کردم خطاهای اونا رو نداره. خب اما خب خیلی ممکنه پیش بیاد که شما یه اسم مشترک بشنوی و آسانا یه چیز دیگه باشه، اصلا تعجب نکنید، پیش میاد. بریم سراغ ساماکن بچه ها. آره قربونشون، سلامت باشی عزیزم. آره خود منم ساتیاناندا رو خیلی دوست دارم، باهاش خیلی ارتباط گرفتم در مقایسه با سبکای دیگه. خب بچه ها ساماکن دیگه سخت‌ترینشه دیگه، چون یه زاویه است، یعنی بالاتنه و پایینتنه با هم یه زاویه 90 درجه درست میکنن. و چون اینجا کلاس پیشرفته هست، ما از وسیله هم کمک نمیگیریم دیگه، خودتی و خدای خودت. به قول آقای اردلانی زیر سایه کلام الله مریم. ببین چی کار میکنم اینجا، هم حد اکثر یه دونه عرض لگن پا رو باز میکنم. اگه بتونی جفت کنی که هم تمرین سخت‌تر میشه و هم صحیح‌تر. بعد دستو میبری بالا سارا، از مچ میشکنی. پس ببین این کارو میکنی، نگاه کن. اون استیکره که سارا برای من میفرستی اینجوری 5 گربه اینجوری میکنه. پس نگاه کن اینه، از مچ میشکنم، بعد دم میگیرم، بازدم لگن رو مدام دارم میدم عقب، پشتم صاف، با پشت صاف لگن رو میدم عقب، یعنی از 90 درجه هم بیشتر میره عقب. بعد نکته تمرین، انگشتات آویزونه، صورتت به موازات زمینه، نگاهتو میکشی بالا به طرف انگشتات. توجه کردی؟ یعنی در عین حال که صورتت به موازات زمینه، اما مثل این مرتیزا هستن یواشکی میخواد اینجوری دزدکی نگاه کنه. ببین اینجوری داره یواشکی انگشتا رو دید میزنه. 5 تا نفس بمون زهرا، بعد بیا بالا. حالا چه جوری میای بالا؟ ببین این دستت مثل یه اهرمیه که داره تو رو هدایت میکنه به بالا. چشمات بازه، یه خم به عقب ریز، دستتو بنداز. خب اینم میخوام 5 راند انجام بدید و اگه میتونید اون پایین 5 تا نفس بمونید، حد اکثر 5 راند. 5 راند سختته، کمتر برو. آره دیدی مرتیزا اینجوری یواشکی هممونم دوچارش شدیم دیگه، میشه کرد. خب ببین اینجوری لگن رو بده عقب، صورتت به موازات زمین، نگاه خود بیار بالا، یواشکی نگاش کن، داری کلو دید بزن، 10 تا انگشت داری که دید بزنی. 5 تا نفس که موندی بعد میای دوباره قشنگ آرنجت صافه ایران دو. و بعد خیلی تمرین سختیه ها، اینو من توی آزمون مربیگری استادم ازم پرسید، خیلی نکات ریز و ظریف داره. ساماکن آسانا یا یک زاویه یک گوشه، بسیار تمرین سنگینیه. خیلی بچه ها در واقع میشه گفت تمام چاکراها رو درگیر میکنه این تمرین و غلیان انرژی بسیار بالایی داره.
حالا تعداد رانداتون که تموم شد استراحت بکنید، میتونید 1-2 قلوب آب بخورید. من قشنگ گوشم چیز شد دیگه، امروز حسابی سرویس شدم بچه. ولی خب چه میشه کرد دیگه، دیوار مربی از همه کوتاه‌تره. خب بعد توجه میکنی به اثر تمرین، به ضربان قلبت، اجازه بدی یه ذره آروم‌تر بشه. حالا یه تعادلی خوبم بهتون میگم که دیگه قشنگ ضربان قلب رو نرمال کنیم. حالا زهرا نمیدونم امروز اپل واچ دستته یا نه؟ نه شادی جون، نه نه دست خب نه. اوکی، مهم نیست، اشکال نداره. آره چون اصلا ما هدفمون این نیست در یوگا که بیایم مثلا ببینیم کالریمون ضربان قلبمون چیه، واسه تفریح سر این کلاس اینو با هم چیز میکنیم. خب بچه ها برای تعادلی عقاب اومد تو ذهنم، گارود آسانا که هم رو دستامون هم باز یکم قشنگ کار کنیم، همین که در واقع به اون آرامشه برسیم. سوگل جانم شما اپل واچ داری؟ چون یادم شما هم داشتی. دارم ولی چیزش نکردم، ستش نکردم که ببینم. دستم هم هست تازه، ببخشید جلسه دیگه. من یه سوال دارم، توی حرکت قبلی دست تا کجا، مثلا دست کجا باید باشه؟ چون من احساس کنم دستم خیلی میاد پایین، نه که برسه به زمین ولی از سرم پایین تر میاد انگار. این اشتباهه؟ نباید بیفته، این ضعف عضلاتته. ببین دستمون دقیقا در امتداد شانه اومده، یعنی این غلطه. دقیقا همینه، این این بود. غلطه، این ضعف عضلاتته، ضعف داری تو، اشکال نداره. سعی تو بکن که اینو نگه داری، ببین نیاد پایین. سخته، میگم تمرین خیلی سخته، یکی از آسانه‌های بسیار سنگینه، ولی سعی تو بکن. حالا به تدریج درست میشه که در واقع روتیتور کاف ها که قدرت بگیره، خود عضلات بازو اینا و پکتورالیس ها، اینا یه مجموعه عضله هستن که شما رو نگه میدارن دیگه. آره موقع بالا اومدن ببین دستمون به این شکله، یعنی اهرمه، مثل کنسول داره اون اهرمه شما رو میکشه بالا، یعنی آرنجت صافه و با این کشش دستت میای بالا مریم. و سختش، آره همین سختش میکنه دقیقاً. بله بچه نکته کنکوریش همینه. خب بچه بریم گارود آسانا یا عقاب که اتفاقا اینجا باز رو دستت هم کار میشه. سوگل ببین برای گارود آسانا هم میشه اول دستتون رو شکل بدین، هم میشه اول پاتون رو شکل بدین. ما امروز بریم اول دستمون رو شکل بدیم. پس همونجور که ایستادیم هانیه جان، دست راست رو میذاره رو دست چپ، یه دور میپیچیم. درست شد؟ اما دقت میکنی که بازو نیفته روی سینه. ببین این غلطه، این درسته سوگل. پس اینجا هم حواست باشه که دست نیفته، بکش بالا. حالا بعضیاتون این قدرت رو ندارید، یعنی انقدر انعطاف نداره دستت که قشنگ دوتا کف دستت مماس بشه. در حدی که میتونی اینا رو به هم نزدیک میکنی. توجه کردی؟ آره خواهش میکنم. پس ببین الان دست راستم رو دست چپم یه دور پیچوندم، اینو کشیدم بالا. حالا ما میخوایم به سبک آینگر، یعنی ما خوبی های سبکای دیگر رو هم میگیریم، وام میگیریم ازشون، اصطلاح هم استفاده میکنیم. آینگری یا گاروداسانو یا ضربدری انجام میدن. یعنی اگه دست راستم روه، حالا پای چپمو میارم رو. پس 3 نقطه پای راستم رو فیکس میکنم، بیشترم روی پاشنه. پای چپمو میارم نوک پنجه و بعد به این شکل میپیچونمش دور ساق پای راستم. اونایی که پاشون لاغره قشنگ پاشون پیچیده میشه. اونایی که ساق پا و ران درشت دارن معمولا پا عقب نمیره، اشکالی هم نداره. میتونی یه ذره مثل صندلی‌های مکدونالد هست، صندلی بلنده، مثل اونها یه ذره خودتو بکشی پایین، ولی میتونی هم کاملا صاف باشی. 10 نفس بمون، نگاهت نقطه دور روی زمینه. خیلی هم نگاهت نداشتم با توجه به اینکه اینجا کلاس پیشرفته است. 10 نفس لگرت نچرخه، این غلطه. 10 نفست که تموم شد پا رو برمیگردونی و بعد دست رو باز میکنی. قشنگ بچه‌ها چلونده میشی، به شما هم اقتدار میده مثل عقاب که در عین اینکه خیلی مقتدره اما خیلی هم دیدی صبوره. شکارش رو از اون بالا قشنگ نشون میکنه و بعد مستقیم میره به سمتش. خب استراحت که کردیم بریم سمت دیگه. این دفعه دست چپ رو دریا جان میذاره روی دست راست، اینو میکشیم بالا که نیفته رو سینه. سهل جان حالا
پای چپتو فیکس بکن رو زمین، پای راستتو نوک پنجه بیار، حالا بپیچ. باز ببین یه صندلی پایه بلند میتونی درست کنی، لگنت نچرخه و میتونی کاملا صاف نگه داری، یعنی اینجوری خم نشی. خب اینم 10 تا نفس. نگاهت هم یه نقطه دور روی زمین. مرسی. یه گرمای دلپذیری رو هم با این آسان‌های تعادلی عقاب میتونید که تجربه کنید. همون که شد باز استراحت میکنید، 2 تا نیمه رو بررسی میکنید، ببین که آیا 2 نیمه بدن به سوال یکسانی داره یا نه، تفاوت احساس میکنید. خب بچه ها یه پالمینگ انجام بدید. بزنید رو چشماتون، چشمان رو باز میکنید، دستا رو کنار میزنید. میخوایم که برای تنفسمون تمرین کوه رو انجام بدیم. در واقع آساناه، اما چون میایم حرکت دست رو با تنفسمون تنظیم میکنیم یه چیزی میشه شبیه پرانامودرا. بچه‌ای که با من کلاس مراقبه یوگا نیدرای نیمه پیشرفته دارین، ایران دختر مریم، این تمرین خوب بلدین. خب حالا این یه جورای شبیه اونه. خب فکر کنم مریم سوال داره، داشتی تایپ میکردی، سوال داری بگو عزیزم. حالا کوه رو توضیح میدم. پرواز عقاب نه در اثر تلاش که با رهایی شدن بر امواج باد است. خیلی قشنگ بود، مرسی. بله واقعا همینطوری. عقاب خیلی موجود جالبیه بچه، مثل شیر میمونه توی موجودات روی زمین که اقتدار داره. یعنی هر کدوم اینا یه کرکتر مخصوص خودشونو دارن دیگه. مثل اینم شخصیت عقابه دیگه. دقیقا همینطوره، تلاشی نمیکنه، خیلی رها و سیاله. دقیقا عقابم شما رو دوست داره. حلوا شکری عقاب، منم حلوا شکری عقاب خیلی دوست دارم. خب بچه ها ببین، میشینی ترجیحاً هم 4 زانو بشینید که یه سطح مقطع کوه درست کنی. کوه دیدی سطح مقطعش مثلثه. بعد دستاتون رو ناماسته میکنی، شانه رها، چشماتون هم میبندی. ببین چی کار میکنم من. با یک دم دستام از مقابل بدنم میاد بالا، دم. این بالا قشنگ یه مثلث درست کردم، بازو کنار گوش، شانه رها، و با یک بازدم دوباره برمیگردم مقابل جناب سین. اگه کسی طول دم و بازدمش انقدر طولانی نیست و اذیت میشه، دم و بازدم جاری داشته باشه. یعنی چی سهل جان؟ یعنی ببین دم بازدم، دم بازدم، دم بازدم و به همین ترتیب. اما اگر طول دم و بازدمتون طولانی هست و راحتین باهاش، اینجوریه هانیه جان. ببین دم بازدم. اوکی؟ متوجه مطلب شدی؟ خب آره عزیزم، چه جالب. من تو امروز چقدر تلپاتی داریم. وای وای وای. خب بچه ها من عرض به خدمتتون 30 ثانیه میکروفون رو میبندم. در سکوت تمرین کوه رو انجام بدید. بسیار تمرین بی‌نظیریه. حالا وقتی در سکوت و رهایی انجامش بدید بهتر متوجه میشید. 1 دقیقه میبندم که قشنگ متوجه بشید. بفرمایید چشم و دهان بسته و شروع کنید.
زمان شما به پایان رسید، دستاتون رو رها کنید روی پاها ولی چشما بسته باشه. این تمرین در واقع در حوزه پرانیک شما خیلی اثرگذار هستش. الان یه آرامشی رو در عین یک گرما و انرژی لطیفی احتمالاً دارید تجربه میکنید. نفس هاتون آرومتر شده. حالا یک پالمینگ درست حسابی انجام بدید. خوب دستاتون رو گرم کنید. بذارید روی چشماتون. چشما رو باز میکنید، دستا رو کنار میزنیم. آماده یا کپسول یوگا نیدرا یا یوگا نپ هستیم. یعنی یه یوگا نیدرای بسیار سبک که اصلا تصویرسازی هم نداره و اگه میخواین که تجربه یک یوگا نیدرای کامل رو داشته باشین، کلاس مراقب یوگا نیدرا رو بهتون توصیه میکنم که یه سریتون هم اونجا هستین و در خدمتتون هستم. خب بچه‌ها جاتون رو درست کنید، به پشت دراز بکشید. اگه دستشویی دارید حتما برید که با مثانه پر تو تمرین قرار نگیره، چون وقت ذهنتون همش حواستون میره به اون دستشویی. بالش زیر سر بذارید، اگه لازمه پشت گردن رو پر کنید. زیر زانوورانتون بالش بذارید. تنبلی نکنید، نگید بابا ولش کن. همین بخش مهم کلاستون این 10 دقیقه پایانی. این همه ما کار کردیم تو این 1 ساعت که برسیم به این 10 دقیقه. پس خیلی مهمه. رو انداز حتما داشته باشید، نور محیط کم باشه. زیورالات اگه دارید فشار میاره همه رو باز کنید، در بیارید. خزن سوتیان اگه فشار میاره شلش کنید. پاهاتون اگه یخه یه جورابی چیزی پاتون کنید که کشش شل باشه. تمام وزن بدن رو به زمین بسپارید. پاها رو کمی از هم فاصله بدید. پنجه پاها رها به طرفین. دستها کنار بدن با کمی فاصله. کف دستها رو به سقف. چشم و دهان آرام بسته. توجه رو ببرید به حس و حال تنتون. این بدنی که توی این 1 ساعت کلی روش تمرینای مختلف انجام دادین، کلی غلیان انرژی درش ایجاد کردین. ببینید الان چه حس و حالی داره تنتون. حالا با هم ذهناً نیت میکنیم برای انجام یوگا نیدرا. نیت کنید که میخواهم یوگا نیدرا انجام دهم و قرار است بیدار و آگاه باقی بمانم. آگاهی رو ببرید به رهایی تنتون. کتفها، گودی کمر، لنبرها، محدوده ناف، جناق سینه، خط بین لبها، خط بین پلکها، کاملا رها. آگاه باشید از رهایی تنتون. انگار بدن شما از جنس عسله و با هر دم و بازدم پخش میشه، رها میشه. حالا برید سراغ سنگکلپا یا نیتتون. هر خواسته‌ای که دارید در قالب جمله‌ای کوتاه و مثبت 3 بار ذهناً تکرار کنید. سنگکلپا رو با ایمان کامل و از قلبتون تکرار کنید. آماده بشید برای گردش آگاهی. به هر عضوی که نام میبرم توجه کنید و انگار شما هم ذهناً صداش میکنید و رهاش میکنید. توجه کنید که ما تمرکز نمی کنیم بلکه آگاهی رو به سرعت حرکت میدیم. از عضوی به عضو دیگه. آگاه باشید از انگشت شست دست راست، انگشت اشاره، میانی، انگشتری و کوچک دست راست. هر 5 انگشت دست راست با هم رها. کف دست، پشت دست، مچ، ساعد، آرنج، بازوی راست. خط شانه راست رو رها کنید. زیر بغل و خط پهلوی راست. بیخ ران، ران راست، زانو، ساق پا، مچ و قوزک ها، پاشنه پا، کف پا، روی پا. انگشت شست پای راست، انگشت دوم، سوم، چهارم،
انگشت کوچک پای راست. هر 5 انگشت پای راست با هم رها. نیمه راست بدن رو یک بارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به نیمه چپ. انگشت شست دست چپ. انگشت اشاره، میانی، حلقه و کوچک دست چپ. هر 5 انگشت دست چپ با هم رها. کف دست، پشت دست، مچ، ساعد، آرنج، بازوی چپ. خط شانه چپ رو رها کنید. زیر بغل و خط پهلوی چپ. بیخ ران چپ، زانو، ساق پا، مچ و قوزک ها. پاشنه پا، کف پا، روی پا. انگشت شست پای چپ. انگشت دوم، سوم، چهارم. انگشت کوچک پای چپ. هر 5 انگشت پای چپ با هم رها. نیمه چپ بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به پشت تن، پس سر، پشت گردن، کتف راست، کتف چپ، عضله راست کمر، عضله چپ کمر، لنبر راست، لنبر چپ، کل ستون مهره ها از دنبالچه تا پس سر. تمام پشت بدن رو حس کنید و رها کنید. آگاهی رو ببرید به روی تن، جلوی لگن، کف لگن، اندامهای داخل لگن، محدوده ناف، فضای شکم، قفسه سینه، ریه ها و قلب، سینه راست، سینه چپ، جناق سینه و تیموس، ترقوه ها، جلوی گردن، تیروئید، قبقب، چانه، فک پایین، لب پایین، فک بالا، لب بالا، دندانها با فاصله، حفره راست بینی، حفره چپ بینی، تیغه میانی بینی، گونه و گوش راست، گونه و گوش چپ، چشم و ابروی راست، چشم و ابروی چپ، شقیقه راست، شقیقه چپ، فضای پیشانی. تمام روی بدن رو حس کنید و رها کنید. تمام بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به تنفستون. از ورود دم و خروج بازدم در محدوده حفره‌های بینی آگاه باشید. این دم، این بازدم، دم و بازدم. حالا نفسها رو ذهناً و برعکس بشمارید. از عدد 11 تا به 1 برسید. دم 11، بازدم 11، دم 10، بازدم 10. به همین ترتیب ادامه بدید. اگر خوابتون برد یا شماره رو گم کردید، دوباره از عدد 11 شروع به شمارش معکوس کنید. هر کجای شمارش که هستید اون رو رها کنید. ادامه ندید. حالا یک بار دیگه سنگکلپا یا نیتتون رو در قالب جمله اول تمرین به خاطر بیارید و 3 بار ذهناً تکرار کنید. این بار با ایمانی محکمتر.
با یک دم و بازدم عمیق تمرین یوگا نیدرا رو به پایان برسونید. هریوم تات سات، خدا اینجاست. کم کم آگاهی رو دوباره به جسمتون برگردونید. از حس و حال تنتون آگاه باشید. بدن رو روی زمین حس کنید، پیدا کنید. به یاد بیارید که کجا دراز کشیدید، به چه نیتی. حالا حرکت مختصری به نوک انگشتای دست و پاتون بدین. پس سر رو به طرفین بغلتونید، خیلی نرم، خیلی آروم. پاها رو از زانو خم کنید و خیلی آروم به پهلوی راست بغلتید. صبر کنید به پهلوی راست. قشنگ بدن رو در آغوش بگیرید، نوازش کنید، تشکر کنید ازش، همراه شما بود. بدون این بدن چطور میتونستید این تمرین رو انجام بدید؟ حالا با همون چشم‌های بسته و با فشار کف دست چپتون بنشینید. وقتی که نشستید 3 دور پالمینگ میکنیم. دور اول میذاریم روی چشم‌ها، دور دوم هر جای تنمون که درد داره یا نیاز داره لمس بشه و دور سوم دست‌ها رو حرکت میدیم و با هم دعای سپاسگزاری رو میشنویم. پروردگارا، تو را سپاس بیکران که داده‌هایت بیکران است. روزی رسانی شکر، تو را سپاس و هر آنچه داده‌ای کم یا بیش، تو را سپاس و هر آنکه داده‌ای غیر یا خویش. آمین. بار سوم که پالمینگ کردین دستای گرمتون رو حرکت بدین از روی صورت، گردن، سینه، شکم، پهلوها روی ناف نگه دارید. اندامهای داخلی رو گرم کنید. دوباره حرکت میدیم. کلیه ها، کمر، ستون مهره ها، لگن، رانها، روی زانوها توقف داریم. روی ساق، پشت ساق، روی پاها و کف دست ها رو روی جناب سینه متصل میکنیم. چشم ها رو دوباره به جهان باز میکنیم و نماسته. خوش آمدید به این جهان. خب عزیزان خیلی ممنونم از همراهیتون. خب نماسته به همتون و بچه ها. مریم نفر اول بود. مریم خانوم بفرمایید که سمت راست رو بخونم یا سمت چپ رو؟ میکنم سلامت باشید. زهرا من یه چیزی راجع به زانو هم بهت بگم. حالا که اون صحبت رو با هم داشتیم، زانو دردی که علت فیزیکی مشخص نداشته باشه، یکی اقدامیه که ازش در واقع جدیده برای کم ترس. تو ترس هم داشتی سر این قضیه و یه چیز جدیدی بود برای همتون. حالا فهمیدم، برام رمزگشایی شد. خب سمت راست. آره دیگه امروز پر جک و جونور بود بچه‌ها. بریم سمت راست رو بخونیم بچه‌ها. بله خودشه زهر شناسایی شد. سمت راست. به به به، خیلی قشنگه، جدیدم هست. ببین صفحه 176 کتاب یادداشت‌های مرد فرزانه نوشته ریچارد باخ. وجدانت مقیاس صداقت و خودخواهی توست. با دقت به ندایش گوش بسپار. پس همیشه به وجدانت مراجعه کن که در یوگا میشه بدن چهارم ما، یعنی ویگیانا مایا کوشا، اون بدن وجدان ما و خرد ما هستش. از خودت میفهمی که آیا واقعا صداقت داشتی توی هر عملی یا خودخواهی خودت رو لحاظ کرده بودی. خودت بهتر میدونی چی کار کردی. خب بله خیلی ممنونم. مرسی از همراهی شما عزیزانم و تا جلسه بعد همتون رو به خدا میسپارم.